فصل سوم. به آنها خاطر نشان ساز که مطیع حکمرانان و اولیای امور بوده و از آنها اطاعت کنند و برای انجام هر گونه نیکوکاری آماده باشند. با آنها بگو که از هیچ کس بدگویی نکنند و از مجادله دوری جسته و ملایم و آرام باشند، با تمام مردم کاملا مؤدب باشند. زیرا خود ما هم زمانی نادان و نافرمان و گمراه و بردگان انواع شهوات و عیاشی بودیم و روزهای خود را به کینه‌جویی و حسادت می‌گذرانیدیم. دیگران از ما نفرت داشتند و ما از آنها متنفر بودیم. اما هنگامی که مهر و محبت نجات دهنده ما خدا آشکار شد، او ما را نجات داد. اما این نجات به خاطر اعمال نیکویی که ما کردیم نبود، بلکه به سبب رحمت او و از راه شستشویی بود که به وسیله آن روح القدس به ما تولد تازه و حیات تازه بخشید. زیرا خدا روح القدس را به وسیله عیسی مسیح نجات دهنده ما به فراوانی به ما عطا فرمود، تا به وسیله فیض او کاملا نیک محسوب شده و مطابق امید خود وارث حیات جاودانی گردیم. این سخن درست است و می خواهم که به این مطالب اهمیت مخصوص بدهی، تا آنانی که به خدا ایمان دارند فراموش نکنند که خود را وقف نیکوکاری نمایند. زیرا این چیزها برای آدمیان خوب و مفیدند. اما از مباحثات احمقانه درباره شجر نامه ها و اختلافات و نزاها بر سر شریعت دوری کن، زیرا اینها بیهوده و بیارزش هستند. اگر شخصی ستوزه جو باشد، یکی دو بار به او گوشزد کن و بعد از آن دیگر کاری با او نداشته باش، چون می دانی که چنین شخصی منحرف شده و گناهانش نشان می دهند که او خود را محکوم کرده است. هر وقت که ارتیماس یا تخیکوس را نزد تو فرستادم، عجله کن که به شهر نیکوپولیس پیش من بیایی، زیرا تصمیم گرفتم زمستان را در آنجا بگذرانم. و تا می توانی به زیناس وکیل و اپلوس کمک کن تا به سفر خود ادامه دهند و مواظب باش که به چیزی محتاج نشوند. اعضای کلیساهای ما باید یاد بگیرند که چگونه خود را وقف نیکوکاری نمایند، تا بتوانند نیازمندی‌های واقعی مردم را رفع کنند و زندگی آنها بی ثمر نباشد. تمام کسانی که با من هستند به تو سلام می‌رسانند. به دوستانی که با ما در ایمان متحد هستند سلام برسان. فیض خدا با همه شما باد.